محمد رسول الله الذین معه، کسانی که با او هستند. بحث ما سر اینه، آیا ما با پیغمبر هستیم یا نیستیم؟ راه اینه دیگه، علامت داره. والذین معه اشداء علی الکفار. اگر شما دیدید این راهی که داریم میریم راهی است که کفار رو خوشحال میکنه، بدونید که اشداء علی الکفار نیستید، پس مع رسول الله نیستید، همراه پیغمبر نیستید. اگر دیدید نه این راهی که دارید میرید استکبار رو، دولت‌های قاهر ضد دین و ضد اسلام رو ناراحت میکنه، عصبانی میکنه، خب خوبه این اشداء علی الکفار. این شد ملاک و معیار. حواسمون باید جمع باشه، بدانیم چه کار میکنیم، بدانیم چی میگیم، حرفی که میزنیم در جهت نقشه دشمن نباشد، جدول دشمن رو کامل نکنه. گاهی غفلت ممکنه بکنه کسی، یه حرکتی بکنه، یک حرفی بزنه که جدول نقشه دشمن رو کامل کنه. این خطرناکه، باید مراقبت کرد که این اتفاق نیفته. اگر ما مراقب باشیم دشمنیش غلطی نمیتونه انجام بده، هیچ کاری نمیتونه.